ولی الان هوا اینجوریه، ببین شب چه خبره بیژن. خیلی سرد میشه شب. خیلی سرد میشه. امیدوارم که بخاری همون جواب سرمایه امشب بده. خدا کنه وگرنه یخ میزنیم. یه ذره دیگه تاپ بده بالا، تاپ بده بالا، تاپ بده بالا، تاپ بده، تاپ بده، تاپ نگه دار. نوک انگوشم از شدت سرما یخ کرده. خب همین یه خوابش کافیه دیگه. این برم وسیله همونو میچینیم. خوبه این چوبا خشکه.
بخاری رو برپا کنیم که سرده. خیلی انگشتام یخ کرده. آره دوتایی به زور پیچو ببند این کار کنه داره.
زغالش نمی‌کنه دیگه حرارت داشته باشه. باید بزنیم سوخته دیگه. بعد این خستگی واقعا این غذا میشه خیلی گشنمه. سر بودی بیا اینجا. کجا بذارم برای کثیف نشه بابا؟ نوش جونه. وایسا وایسا. پول سگو ببین. واقعا سرده.